سلام، من علیرضا هستم با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دیدیم در خدمت شما. تو این ویدیو میخوایم در مورد بکاپ گرفتن از کانفیگ هایی که روی روتر میکروتیک انجام دادیم و اینکه چطوری این بکاپ ها رو میتونیم ریستور کنیم صحبت کنیم. ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. به طور کلی دو مدل بکاپ وجود داره که ما میتونیم از روترمون تهیه کنیم. یه مدل بکاپ هایی هستن که به ما فایل هایی میده که پسوندشون دات بکاپ است. این بکاپ ها برای موقعی کاربرد داره که ما بخوایم اون کانفیگ رو روی همون روتر ریستورش کنیم. یه مدل دیگه بکاپ داریم که بکاپ هایی هست که با پسوند .rsc هستن یا اصطلاحاً میگیم اکسپورت هستن. اینها در اصل یه سری اسکریپت به ما میده. این برای حالتی استفاده میشه که ما بخوایم روی همون روتر بکاپمون رو ریستور کنیم و یا اینکه بخوایم روی روتر دیگه‌ای از اون استفاده کنیم. یه سری تفاوت‌ها دارن این دو مدل که در ادامه بهشون اشاره میکنیم. برای اینکه فایل‌هایی با پسوند دات بکاپ داشته باشیم و بتونیم این مدلی از روترمون بکاپ بگیریم، کافیه بریم توی پنجره فایل. توی اون قسمت روی دکمه بکاپ که کلیک کنیم، امکان اینو به ما میده که بتونیم از کانفیگمون بکاپ تهیه کنیم. فایل هایی که اینجا به ما میده فایل هایی هستن که باینری هم و اینکریپت شدن. اگر ما پسوردی رو ست نکنیم، همون پسوردی که برای یوزرمون در نظر گرفته شده برای اینکریپت کردن این فایل ها استفاده میشه. این بکاپ هایی که به این نحو تهیه میکنیم حاوی همه کانفیگ هایی هست که ما توی روترمون داریم. یوزرنیم، پسورد ها رو هم شامل میشه، کلیدها و چیزهایی که ممکنه برامون خیلی مهم باشه. همونطور که تو این پنجره میبینین، پنجره بکاپ، ما میتونیم یه اسم برای این بکاپ در نظر بگیریم. اگر ما اسمی در نظر نگیریم، از روتر آیدنتیتی و علاوه تاریخی که سیستممون داره نشون میده به عنوان اسم استفاده میشه که اینجا باز خودش نشون میده که انتخاب کردن آیدنتیتی مناسب میتونه گاهن به ما کمک کنه. اگر هم نیاز داشته باشیم و یا تمایل داشته باشیم، میتونیم یه اسم و پسورد دلخواه برای بکاپمون در نظر بگیریم. حتی اگر بخوایم میتونیم بگیم این بکاپ ما رو اینکریپت نکنه، که اگه توی یه محیط پروداکشن باشین که اطلاعات حساسی هم رو روتر دارین، توصیه میشه این کار رو انجام ندید. حالا اگر بخوایم اون فایل بکاپ رو ریستورش کنیم، کافیه توی این پنجره انتخابش کنیم و روی دکمه ریستور کلیک کنیم. پنجره ریستور باز میشه. از ما میخواد که پسورد اون فایل رو وارد کنیم و روی ریستور کلیک کنیم. روتر ما بعد از این کار ریبوت میشه و با کانفیگی که توی اون فایل بکاپ وجود داشته بالا میاد. یه آزمایش داریم ما اینجا. از ما خواسته که یه فایل دات بکاپ بسازیم. این فایل رو ببریم روی لپتاپمون، کپی کنیم و فایل رو از روی روتر پاکش کنیم. بعد از اینکه فایل رو از روی روترمون پاک کردیم، بیایم کانفیگ روترمون رو ریست کنیم. یعنی هیچ کانفیگ روی روتر دیگه نداشته باشیم، اون رو ریست فکتوریش کنیم. دوباره فایل رو از روی کامپیوترمون منتقل کنیم به روی روترمون و ریستور کنیم. در نهایت هم باید چک کنیم ببینیم که اون بکاپی که داشتیم درست برگشته یا نه. بریم با همین آزمایش رو انجام بدیم. من از طریق وین باکس به روترم وصل میشم. میام روی قسمت فایلز کلیک میکنم. این پنجره برای من باز میشه. این پنجره که باز شد، من میام روی گزینه بکاپ کلیک میکنم. روی گزینه بکاپ که کلیک کنم، پنجره بکاپ باز میشه. اگر من یه اسم انتخاب کنم، همون اسم اختصاص داده میشه. اما اگر اسمی انتخاب نکنم، گفتیم ترکیب روتر آیدنتیتی به علاوه تاریخ برای اسم اون فایل استفاده میشه. میتونم یه پسورد ست کنم. اگه پسوردی ست نکنم، گفتیم که میاد از یوزر نیممون، پسوردی که اون یوزر داره، از همون استفاده میکنه. میام اینجا من یه پسورد در نظر میگیرم برای این فایل بکاپم و روی بکاپ کلیک میکنم. یه بکاپ برای من گرفت. اسمش رو نگاه کنیم، گفته هوم آندرلاین روتر که از روتر آیدنتیتیمه. این هم تاریخ، یعنی 28/2022 رو در نظر گرفته. اینجا کرییشن تایمش هم میتونیم ببینیم. حالا من این فایل رو میتونم درگ دراپ کنم روی کامپیوترم. میتونم روی آپلود کلیک کنم. میام این فایل رو درگ دراپ میکنم روی کامپیوترم. درگ دراپش میکنم. این فایل رو اینجا دارمش. آزمایش از ما خواسته بود که این فایل رو باید دیلیتش کنم. این فایل رو میام از اینجا دیلیتش میکنم. آزمایش از من خواسته بود که بیام کانفیگ روترم رو ریست کنم. میام تو قسمت سیستم، قسمت ریست کانفیگوریشن، روی این دکمه کلیک میکنم. یه تیکی داره گفته نو دیفالت کانفیگوریشن، یعنی اینکه ریست کن و هیچ کانفیگ دیفالتی هم نداشته باشه این روترم. این تیک رو هم میزنم. روی ریست کانفیگوریشن کلیک میکنم. میگه تمام کانفیگ از بین میره و روترم ریبوت میشه.
مطمئنی میخوای این کارو بکنی؟ میگم آره. تقریبا یه دقیقه طول میکشه که مجدد روتر بیاد بالا. من ویدیو رو پاز میکنم، دوباره میرسم خدمتتون. چون کانفیگ روتر من ریست شده، هیچ آی پی ادرسی الان دیگه روش وجود نداره. اگه نگاه کنیم 000 هستش. من از طریق مک میام به روترم وصل میشم. یوزر پیش‌فرض میکروتیک ادمین بود، پسوردش هم خالی بود، پس همه چی برگشته به حالت پیش‌فرض. از این طریق من میام به روترم وصل میشم، نگاه میکنم اون قسمت آی پی سرویسزی که من تنظیماتی انجام داده بودم برگشته حالت دیفالت، اسم روترم شده میکروتیک. تمام این کارهایی که توی تمرینات قبلی، ویدیوهای قبلی انجام داده بودم از بین رفته و برگشته به حالت پیش‌فرض. من میام دوباره منو فایل رو باز میکنم، میبینم هیچ فایلی هم اینجا، هیچ فایل بکاپی اینجا ندارم. این فایل ها برای من مهم نیست، اینها رو دیلیتش میکنم. میام فایل بکاپی که گرفته بودم و برمیگردونمش روی روترم، درگ دراپ کنم کافی. این فایل برگشت روی روتر من. این فایل رو انتخاب میکنم و روی دکمه ریستور کلیک میکنم. میگه پسوردش چی بود؟ پسوردی که من اونجا برایش ست کرده بودم و اینجا وارد میکنم و میزنم ریستور. میگه روترتون ریبوت میشه، میگم مشکلی نداره، روی یس کلیک میکنم. روتر من ریبوت میشه. تقریبا یه دقیقه مجدد زمان میبره. من ویدیو رو پاز میکنم، مجدد میرسم خدمتتون. من تو تب نیبرز هستم. اینجا اگه دقت کنین روتر من این دفعه با همون آی پی 192.168.2.1 ظاهر شد. پورتش هم ما عوض کرده بودیم، گذاشته بودیم 87.94. یوزرش بود علیرضا با ای بزرگ، پسوردش هم 1 2 3 ست کرده بودیم. پس من کانفیگم برگشت به همون کانفیگ قبلا داشتم. آیدنتیتی روترم بود هوم آندرلاین روتر. تو قسمت آی پی سرویسز که میرفتم یه سری سرویس ها رو دیزیبل کرده بودم، محدودیت ست کرده بودم. پس ما اینجوری تونستیم از روترمون بکاپ بگیریم، بکاپ رو منتقل کنیم رو سیستممون، دوباره برش گردونیم و بعد از اینکه روترمون رو ریست کانفیگوریشن کردیم بکاپ قبلیمون رو ریستور کنیم. مدل دوم بکاپی که در موردش صحبت کردیم، گفتیم فایل هایی با پسوند .rsc که پسوند اسکریپت ها تو میکروتیک هستن به ما میده. این فایل ها رو اگه بخوایم داشته باشیم باید از کامند اکسپورت توی محیط CLI استفاده کنیم. به این صورت که ما کامند اکسپورت رو می‌نویسیم اکسپورت فایل مساوی فایل نیم، اسم فایلی که مد نظرمون هست. به عنوان مثال می‌نویسیم اکسپورت فایل روتر 1 آندرلاین اکسپورت. یه فایل برای ما ایجاد میشه که اگه توی لیست فایل ها نگاه کنیم با همون اسمی که ما در نظر گرفتیم روتر 1 آندرلاین اکسپورت، پسوندش هم هست .rsc، تایپش هم هست اسکریپت. بکاپی که به صورت .rsc میگیریم توسط فرمان اکسپورت یه سری ویژگی ها داره. یکیش اینه که اینها میتونن کانفیگ کل روتر و یا قسمتی از روتر رو شامل بشن و شما میتونید از این کانفیگ بر روی خود همون روتر و یا روترهای دیگه بعداً استفاده کنین. یعنی اون کانفیگ رو روی خود همون روتر و یا روتر دیگه ریستورش کنین. به عنوان مثال اگه بخواین به صورت پارشیال یک کانفیگ رو داشته باشین، مثلا بخواین از قسمت آی پی ادرس یه روتری کانفیگ بگیرین، کافیه مثل اینجا آی پی ادرس اکسپورت کنین که کانفیگ هایی که توی آی پی ادرس انجام دادین داخل یه فایل برای شما اکسپورت بشه. توی فایل هم اگه چک کنین یه فایل به شما میده مشابه همون چیزی که اونجا خودتون ایجاد کردین و نشون میده که کانفیگ به قسمت آی پی ادرس ها داخل این فایل قرار گرفته. فایل های .rsc یه سری ویژگی‌ها دارن، از جمله که این فایل ها پلین تکست هستن. یعنی شما میتونید اینا رو با یه ادیتور بازشون کنین و ادیتشون کنین. این خیلی به شما کمک میکنه که وقتی که میخواین یه کانفیگ رو روترهای زیادی از طریق اسکریپت داشته باشین یا از طریق نتورک اتوماسیون بتونین یه فایلی رو اکسپورت کنین، ادیتش کنین با توجه به نیازتون و اون رو روی روترهای دیگه ایمپورتش کنین و یا ازش استفاده کنین. نکته بعدی اینه که این فایل ها حاوی اطلاعات حساس مثل یوزرنیم پسورد ها نیستش، برخلاف فایل های دات بکاپ. برای ریستور کردن فایل های .rsc یا اسکریپت هم کافی از فرمان ایمپورت تو محیط CLI استفاده کنین. ایمپورت اسم فایل رو مشخص میکنین جلو فایل نیم و این ایمپورت صورت میگیره. فقط نکته مهمی که اینجا وجود داره، وقتی میخواین ایمپورت رو انجام بدین نباید کانفیگی رو روترتون وجود داشته باشه که با کامنت های داخل اون فایل
تداخل داشته باشه. در این صورت ایمپورت شما به طور کامل و درست انجام نمیشه. یه سری بست پرکتیس داریم برای گرفتن بکاپ. اون هم اینه که سعی کنین بکاپی که میگیرین رو صرفا روی خود اون روتر نگهداری نکنین و حتما یه کپی از اون رو روی یه پی سی دیگه ای داشته باشین که در صورتی که اطلاعات داخل اون روتر هم پاک شد شما بکاپتون رو جای دیگه ای داشته باشین. یه آزمایش داریم ما اینجا. این آزمایش مشابه آزمایش قبلیه، فقط از ما خواسته از اکسپورت برای بکاپ گیری استفاده کنیم. گفته با استفاده از فرمان اکسپورت تو CLI یه بکاپ بگیرین داخل یه فایلی، اون فایل رو ببرین رو لپتاپتون و از رو روترتون پاک کنین. بعد از اون کانفیگ روترتون رو ریست کنین، دوباره فایل رو برگردونین روی روترتون و با استفاده از کامند ایمپورت اون کانفیگ رو ریستورش کنین. بریم با هم این آزمایش رو انجام بدیم. من از طریق وینباکس به روترم وصل شدم، میام روی نیو ترمینال کلیک میکنم تا محیط CLI برای من بیاره. قبل از اینکه مراحل آزمایش رو انجام بدیم میخوام یه مقدار در مورد خود کامند اکسپورت صحبت کنم. اگر من کامند اکسپورت رو همینجا تایپش کنم و اینتر بزنم، کل کانفیگ روتر منو برام اینجا میاره، نشون میده که چه کانفیگ هایی من انجام دادم به صورت اسکریپت هستش. من میتونم اینها رو سلکتشون کنم، مثلا کپی آل کنم ببرم داخل یه فایل تکست سیوش کنم، با پسوند .rst کل کانفیگ روترمو داشته باشم. اگر بخوام کارم راحت تر باشه میتونم بگم اکسپورت فایل، اسم یه فایل براش مشخص کنم، مثلا میگم علیرضا. این خروجی که قبلا به ما توی خود ترمینال نشون داد و این دفعه برده داخل یه فایلی به اسم علیرضا قرارش داده. من اگر بیام از منوی فایل برم میبینم یه فایل اینجا برای من ایجاد شده به اسم علیرضا. من میام این فایل رو کپیش میکنم روی دسکتاپم، درگ اند دراپش میکنم، یه فایل دارم به اسم علیرضا، میگم اینو با نوتپد پلاس پلاس برای من بازش کنه. اگه نگاه کنم این یه فایل تکست هستش، دقیقا همون کامنت هایی هستش که ما وارد کردیم. کامنت هایی که ما وارد کردیم و اینجا برای ما نشون میده. من میتونم این فایل رو ادیتش کنم، یه سری تغییرات توش انجام بدم و ببرم جای دیگه از این فایل استفاده کنم. یه مورد دیگه که بهش اشاره کرده بودیم بحث اکسپورت پارشیال بود. یعنی من اگر نخوام تمام کانفیگمو داشته باشم، بخوام کانفیگ یه قسمت خاص رو داشته باشم، مثلا من میخوام تنظیماتی که توی IP سرویسز داشته باشم و اکسپورت کنم، میرم IP سرویسز. اینجا اگه من اکسپورت رو بزنم خالی بدون اسم فایلی، تنظیمات رو برای من آوردش که ما سرویس تلنت رو دیزیبل کردیم، FTP رو دیزیبل کردیم، مدل کامندیش رو برای من آورد. من میتونم کامند هایی که تو قسمت IP سرویس داشتم و به جای اینکه تو ترمینال نمایش بدم بیام اکسپورتش کنم داخل یه فایلی، اسمش رو به عنوان مثال میذارم IP-سرویس. حالا اگر برم تو قسمت فایل نگاه کنم میبینم یه فایلی دارم اسم IP-سرویس. این فایل اگر بیام کپی کنم روی دسکتاپم، اینو میام مجدد با نوتپد پلاس پلاس بازش میکنم، میبینیم که فقط اون کانفیگ های قسمت IP سرویس رو به من داده. حالا من این فایل رو میتونم ادیتش کنم یا به همین صورت جای دیگه هم استفاده کنم. پس این میشه پارشیال اکسپورت من. بریم حالا چیزی که آزمایش از ما خواسته بود رو انجام بدیم. آزمایش از ما خواسته بود که یه اکسپورت انجام بدین از کل کانفیگتون. ما اینو انجام دادیم، توی فایل علیرضا هستش. بعدش به ما گفته بود که بیاین کانفیگتون رو ریست فکتوری کنین. ما میریم از قسمت سیستم ریست کانفیگوریشن انتخاب میکنیم، تیک نو دیفالت کانفیگوریشن رو هم میزنیم، میگیم ریست کانفیگوریشن، میگه ریبوت کنم، میگیم یس. روتر ما ریبوت میشه، یه دقیقه طول میکشه تا بیاد بالا. من ویدیو رو پاز میکنم، مجدد میرسم خدمتتون. خب روتر من ریست شده. الان نگاه میکنین IP رو زده 000، یعنی هیچ IP نداره. من میام از طریق مک به روترم وصل میشم. یوزر پیشفرض ادمین هستش، پسورد هم خالی. پس تمام کانفیگ روتر من به حالت پیشفرض برگشتش. تو منو فایل من فقط خوبی این که ما روتر ریست کانفیگوریشن میکنیم اینه که فایل هایی که تو قسمت فایل لیست هستن حذف نمیشن و همچنان وجود دارن. البته آزمایش از من خواسته بود که این فایل رو کپی کنم اینجا و از اینجا حذفش کنم. حالا مهم نیست، من تو این مرحله میتونم انجامش بدم. اینو میام همه این فایل ها رو
میتونم حذفشون کنم. همه رو انتخاب میکنم، حذفشون میکنم. این فایل علیرضا رو قبلا کپی کرده بودم اینجا. فایل علیرضا رو برمیگردونم روی روترم. حالا فایل علیرضا رو دارم، دوباره میاد توی کامند لاینم. تو کامند لاین میگم ایمپورت فایل نیم علیرضا. هیچ کانفیگ هم الان روی روترم ندارم. اگه من به عنوان مثال برم تو آی پی ادرس، هیچ کانفیگ اینجا ندارم. اینتر رو که بزنم برای من میاد مثل اسکریپت فایل loaded and executed successfully. اگه نگاه کنم اسم روتر من دوباره برگشت شد هوم روتر. تو قسمت آی پی سرویسز من کانفیگام با این که ریست فکتوری کرده بودم برگشت به همون حالتی که بود. فقط قسمتی که برنگشته به حالت قبل تو قسمت سیستم یوزرزه. اگه نگاه کنیم ما یوزر علیرضا رو داشتیم که الان دیگه نیست، به خاطر اینکه فایل های .rsc یا فایلی که ما به صورت اکسپورت تهیه میکنیم از روترمون حاوی اطلاعات یوزرها نیست، یعنی یوزر پسورد ها رو شامل نمیشه. الان ما مجبوریم بیایم اینجا دوباره یوزر علیرضا رو بسازیم. بگیم یوزر علیرضا عضو گروه فول، پسوردش همون 1 2 3 که قبلا گفته بودیم. میتونستیم علاوه ادرس هم ست کنیم یا ست نکنیم. این از این یوزر علیرضا رو داریم. یوزر ادمین رو هم دیزیبل باید بکنیم. الان برگشت کانفیگم به اون حالتی که قبلا داشتم. خیلی ممنونم که وقت گذاشتیم و این ویدیو رو تماشا کردید.